هر رودخونه‌ای داستان ترسناک مخصوص به خودشو داره. هیولاهایی که به سختی میشه اونا رو با دوربین ثبت کرد. گونه‌های مختلفی از ماهی‌ها وجود دارن که میتونیم اونا رو هیولاهای رودخونه صدا بزنیم. چون اونا اندازه فوق‌العاده بزرگ و ظاهری ترسناک دارن. ما به شما 12 تا از ترسناکترین هیولاهای رودخونه‌ای که روی زمین وجود دارن رو نشون میدیم. اما قبل از شروع حتما این ویدیو رو لایک کنین. یادتون نره توی کانال هم عضو بشید و زنگوله رو فعال کنید. گربه ماهی پارائیبا. این ماهی میتونه بالای 400 پوند وزن داشته باشه. برای همینه که به کوسه آب شیرین معروفه. این گربه ماهی آمازونی بدن خاکستری درازی داره که جدا از سیبیلاش دقیقاً مثل یک کوسه میمونه. پارائیبا تقریباً همه چیز میخوره. ماهیگیرا توی شکمش آثاری از میمونها و پرندگان و حتی گربه ماهیای دیگر رو هم پیدا کردن. این نوع ماهی توی آمازون، اورانوکو، گیاناس و جنوب آمریکا وجود دارن. این ماهی عموماً توی مناطقی زندگی میکنه که بستر نرمی دارن، مثل گلولای یا شن. تمساح اره‌ای. این تمساح یک گونه عجیب و غریبه که توی بوفین و هالوستای بیشتر به چشم میخوره. این موجود جزء درازترین گونه‌های اره ماهیه و توی آبهای شیرین شمال آمریکا زندگی میکنه. شواهد فسیلی این موجود نشون دهنده اینه که قدمتشون به دوران کرتاسه اول، یعنی بالای 100 میلیون سال پیش برمیگرده. اونا میتونن تا بالای 2 ساعت رو بیرون سطح آب بمونن. حتی ممکنه برای شکار از دست صیادان و یا پیدا کردن غذا هم به خشکی بیان. اونا اکثر مواقع ترجیح میدن تا هنگام خطر پا به فرار بذارن تا اینکه دست به حمله بزنن. پاروماهی بزرگ. این هیولای ترسناک رودخونه‌ای که مثل نوار باریک میمونه، باله‌های پشتیش در سراسر بدنش قرار گرفته و باله‌های سینه‌ای کلنگ مانندی داره. به خاطر ویژگی‌هایی که داره، این اسم رو به خودش گرفته. این ماهی به رنگ نقره‌ای همراه با نقطه‌های سیاه رنگه و باله‌های قرمز داره. ویژگی‌های فیزیکی و شنای موج مانندش این حدس رو به وجود آورده که ممکنه این گونه منشأ ماهی‌های مارمانند باشه. ببر دریایی جالوت. این ماهی شکارچی دندون تیز تا طول 1.5 متری هم میرسه. 50 کیلوگرم وزن داره. دندون‌های این ماهی توی آرواره‌هاش قرار گرفته. به گفته خبرنگار و ماهیگیری به نام دیوید مایلند، پادشاه تمام ببرهای دریایی هیدروسینوس جالوته. مردم این منطقه این ماهی رو با اسم مبنگا صدا می‌کنن که به زبانی خاص معنی ماهی خطرناک رو میده. این گونه فقط توی حوزه کانگو زندگی می‌کنه. اره ماهی. اره ماهی رو به اسم ماهی نجار هم میشناسید که از گونه‌های ماهی پهن هستند که پوزه بلند و باریکی دارن و دندوناشون درست مثل اره در 2 طرف پوزهشون چیده شده. این ماهی هم جزو بزرگترین ماهی‌های شناخته شده است که طولش بین 7 تا 7 متر و 60 سانتی متره. این اره ماهی عموماً برای انسان بی خطره. به جز زمانی که صید بشن، برای دفاع از خودشون میتونن با کوبیدن ارهشون به طرفین خطرساز باشن. این اره برای دفاع از شکارچیانی مثل کوسه ها که قادر به خوردن اره ماهی ها هستند هم استفاده میشه. آراپیما. این ماهی که با اسم اراروکو شناخته میشه، گونه‌ایه که به حومه رودخانه های آمازون تعلق داره. قبلاً به نظر می اومد که این گونه یکی از بزرگترین ماهی‌های آب شیرینه. این ماهی نوعی تنفس اجباری داره که باید به سطح آب بیاد تا هوا بگیره. این هیولای آمازونی به خاطر اندازه حیرت انگیزش و سرعت بالاش معروفه. تلاش برای گرفتن این هیولای 80 پوندی نمیتونه موفقیت آمیز باشه. گربه ماهی گونج. این هیولای رودخونه‌ای توی کوهپایه‌های هیمالیا صید شد و نمونه بسیار عجیبی به حساب میاد. نه تنها اندازه بزرگ این ماهی بسیار ترسناکه، بلکه این موجود مسئول ناپدید شدن چند مورد توی این منطقه بوده. پس تا الان باید متوجه شده باشید که خطرناک بودن این هیولا از ظاهرش کاملا مشخصه. طول این ماهی تا 2 متر و وزنش به بالای 20 پوند هم میرسه. احتمالاً این ماهی جزء بزرگترین ماهی از گونه خودشه. ماهی کوئینزلند. کوئینزلند جزء یکی از بزرگترین ماهی‌های استخوانی ساکن صخره‌های دنیاست. گونه بالغ این ماهی بدنی تنومند و رنگ قهوه‌ای مایل به خاکستری تیره داره. معمولاً وسط آب یا شناورند
یا به صورت بی حرکت روی بستر آب قرار دارن. این ماهی هرچی بالغ‌تر بشه خجالتی تره. چیزی در مورد فعالیت تخم‌گذاری و طول عمر این ماهی در دسترس نیست. این گونه توی اقیانوس آرام به چشم میخوره که توسط اتحادیه بین‌المللی برای حفاظت از طبیعت به عنوان موجودات آسیب‌پذیر شناخته شدند. این موجودات خساراتی رو از جمله در رودخانه برسبرین وارد کردند. طول اونها به 2.7 متر و وزنشون به 400 کیلوگرم میرسه. این موجودات غول‌پیکر از موجودات دریایی مثل کوسه‌های کوچیک و لاک‌پشت‌های نوجوان تغذیه می‌کنند. ماهی پهن غول‌پیکر. این ماهی در طول زمان تکامل زیادی پیدا کرده و 1.65 متر طولشه و دم بلندی داره. طبق گزارشاتی که شده وزنش هم به 1300 پوند میرسه. البته این وزن هنوز تایید نشده چون اندازه‌گیری دقیق وزن موجوداتی که فاقد دست و پا هستند کار سختیه. این ماهی‌ها به رنگ قهوه‌ای و خاکستری هستند و شکل پهن و صاف به همراه دم شلاق مانندی دارند. این موجودات بیشتر توی رودخانه‌های تایلند، مالزی و اندونزی معروف هستند و غالباً خودشون رو کف رودخانه‌های شنی یا گلولای دفن می‌کنند. این جانور از طریق حفره‌هایی که روی بدنش قرار داره نفس می‌کشه. خاویار کالوگا. خاویارها معمولاً موجوداتی تهاجمی یا درنده نیستند، اما این خاویار که مربوط به رودخانه بلوگاست با بقیه فرق داره. تصور میشه که کالوگاها بزرگترین ماهی‌های آب شیرین روی زمین هستند و طولشون حداکثر به 1.8 متر میرسه و میتونن بیش از 1000 کیلوگرم وزن داشته باشن. دهان یه خاویار معمولی مثل یه لوله عمل میکنه و قدرت مکش بالایی داره، اما دقیقاً مشابه دهن گربه ماهیه. مارماهی برقی. این هیولای دیوونه کننده رودخونه‌ای بدن استوانه‌ای درازی داره که به 2 متر طول و 20 کیلوگرم وزن میرسه و همین خصوصیات اونو به بزرگترین گونه ژنتیکی تبدیل کرده. رنگ اونو در قسمت کمرشون قهوه‌ای یا خاکستری تیره و روی شکمشون زرد یا نارنجیه. البته گونه ماده این ماهی از ناحیه شکم رنگ تیره تری داره و بدنش بدون فلسه. دهان این ماهی مربعی شکله و در انتهای پوزشون قرار گرفته و بالشون از ابتدا تا انتهای بدن قرار گرفته. پرچ رودخانه نیل. این ماهی شکارچی رودخانه نیل بیشتر توی دریاچه‌های آفریقا به چشم می‌خوره. این ماهی دهان بزرگی داره و به رنگ‌های سبز و قهوه‌ای که قسمت پشتیشون نقره رنگی دیده میشن. این موجودات 1.8 متر قد و 140 کیلوگرم وزن دارند. این ماهی طویل دارای یک فک بیرون زده، یک دم گرد و 2 باله پشتیه. در سال 1954 ال نیلوتیکاس وارد دریاچه ویکتوریای آفریقا که زیستگاه صدها ماهی میشه. این پرچ نیل هم شمار زیادی از این ماهی‌ها رو صید کرد.